سلام دوستای عزیز، امیدوارم که جور و صحتمند باشید. خوشحالم که بیننده این ویدیوی کوتاه از من هستید. آمدم علی اکبر از مهدکودک ببارم طرف خانه و نزدیک از مهدکودک یک پارک هسته. بعد این گلا را دیدم که بدونم گلهای قوقای چیه، دیگه خیلی زیبا بود. دیگه تصمیم گرفتم که از این گلهای زیبا و از این فصل خوی بهاری یک ویدیوی کوتاه بگیرم با شما دوستان و عزیزانم در اشتراک بگذارم. دیگه دوستای عزیز تا آخر ویدیو بیننده باشید. من گلا را بلده شما نشان میدم. با سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز، خوش آمدید در یکی از ویدیوهای از ما. آمدم که علی اکبر از مهدکودک ببارم خانه. این انمی پارک نزدیک مهدکودک علی اکبر هست. بدنی گلا را دیدن، نام گل قاقای چیه، بسیار زیبا بود، گلهای بسیار زیبا و در این فصل زیبایی بهاری دیگه خواستم از این گلا مقصد علی اکبر ویدیو بگیرم با شما دوستان و عزیزانم شریک بسازم. یک ویدیوی کوتاه ولی ویدیوی بسیار جذاب و دیدنی. دوستای عزیز فراموش نکنید که مرا همیشه حمایت کنید. دیگه روی زنگوله کلیک کنید تا بیننده ویدیوهای از من باشید. تا آخر ویدیو مرا علی اکبر همراهی کنید. سلام کوبا. علی اکبر کمی امروز تراوری گسته، نمیفهمم چرا. دیگه این از این گلا من فیلم میگیرم. تا آخر ویدیو همراهی کنید مرا. بریم اونجا قشنگه علی. واو.
پیدا کن. اینو پیدا کن. بیا. عجب درختی گلهای سفید داره دوستای عزیز. بسیار بوی خوبی هم داره. دیگه این درخت های زیبا را دیدم با پر از گل و یک گلهای زرد هم دیدم. گفتم حیف است که از این گلهای بهاری و از این درخت پر از گل ویدیو نگیرم و با شما دوستان و عزیزانم شریک نکنم. اوه وامو برو سب کن از فیلم بگیرم. آره اونم چیز میخواد. یه خیلی گرسنه‌ای هم اینم دوست داره ببره بابا. ها نگاه یا آفغانی درست میکنه. آفرین نیش میزنم و تنت دیک بشه بابا. نگاه کمی اینجا بینه یا بریم. چی؟ بوس داره بابا. بریم. خب دوستای عزیز دیگه امیدوارم از ویدیوی کوتاهی امروز از ما لذت کافی را برده باشید. خانه برمیگردیم. دیگه فراموش نکنید که کانال از ما را سابسکرایب و لایک کنید، برای زنگوله هم کلیک کنید تا از این بعد انشالله هر چی که ویدیو آپلود کنم شما هم با خبر شدید. تا یک ویدیوی دیگر، خدا نگهدار. بود اینجا آفرین. بودو بابا بودو بسم الله.